سلام، من ارمغانم، پزشک جنگل، چون دارم توی جنگل عملا تبابت میکنم. آقا امروز کشیک چهارشنبه سوریه، خب، و من هیچ ایده‌ای در مورد اینکه چهارشنبه سوری تو این شهر چجوری برگزار میشه ندارم و اصلا نمیدونم باید الان چیکار کنم. استرس داره دیوونم میکنه. امیدوارم کشیک خوبی باشه. تصمیم گرفتم که این کشیک رو ولاگ کنم چون میتونه کشیک بسیار زیبایی باشه. از اونجا که قراره که امشب بیداری بکشم، به مقدار کافی قهوه تلخ مثل زندگی بعد بنوشم. من 07 نمونه ایدیم، یادم رفت بگم. امیدوارم کشیک بسیار خوبی باشه. اگه داری این ویدیو رو میبینی قطعا سال نوه، سال نوت مبارک باشه. امیدوارم سال خیلی زیبا، پر برکت، کم مریضی، پر پول. دیگه چی میگم؟ نمیدونم، استرس دارم. بذار قهوه و اینکه آقا دست نداره این سفره 7 سینی که چیدن. چقدر زیباست، مینیمال، ساده. ای استرس دارم. امیدوارم سال بعد هیچ کسی آسیب نبینه و من کشیک میره بیمارستان و آتیش پشتم. الان جلوتر هم آتیش بازیه. فقط امیدوارم سالم برسم و شما هیچی من نمیبینید چون تاریکه، فقط صدای من رو میشنوید. یه پیرزنم هست بابا که فعلا تا اینجای کار اوضاع خوب بوده. یکی دوتا سوختگی داشتیم، خیلی نبوده. بارگی دست اومد و پسر بسیار گستاخ بود. وقتی که اومد تو اتاق گفتش که من فشارم افتاد، پشت برو برام آب بیار. من اینجوری بودم که مگه اینجا آب دارخونه است؟ گفت نه من فشارم افتاد، فکر کردم میری برام بیاری. بعد من اینجوری بودم که بیرون جناب برو بیرون. ساعت 9:44 هنوز کیس سوختگی نیومده. خدا رو شکر. امیدوارم که همچنان ادامه دار باشه. مریضم ایسپار شد و امروش ریختم و دنبال من میکردم. دارم من درس میمیرم، دارم سکته میکنم. الان حدوداً کارم یه 5 تا 10 دقیقه هست که اینجا همراه رفتن و نمیدونم قراره چه اتفاق بیفته. واقعا میترسم و هیچی نمیدونم. الان صدا قطع شد. داستان از این قراره که تو تصادف یه پسر 20 ساله فوت میکنه. صحنه تصادف در اینجا فوت میکنه و به این صورت که جمجمه کاملا باز و متحرکه، اصلا کامل در جا اکسپار شده. یعنی نه نفس داشته نه هیچی، خونریزی فعال از گوش، بینی، دهان. و همون لحظه که آوردنش تو دیسی شد آسیستول بود و مریض کلا کد خورده بود و اکسپار شده بود و هیچ چاره‌ای نداشت برای برگشت. وقتی من خبر فوتو به خانواده‌اش دادم، نگهبان گفت خانم تو فقط برو. منو هدایت کرد به انتهای بیمارستان. تا اون زمان فعلا اوکی بود همه چی، تا اینکه همراه اومدم دنبالم میگشتم. صدای منو الان از خونه میشنوید. بعد از اتفاقایی که دیشب افتاد، بعد از اون حملات افراد خانواده به بیمارستان، بعد از اون سوگواری که داشتن و تلاش برای حمله به مسئولای بیمارستان، چه من چه پرستار، و درگیری و نزاع بین خود اعضای خانواده، من دیگه خیلی حالم خوب نبود که بخوام از بقیه کشیک و بقیه روال داستان اصلا فیلمی چیزی بگیرم. فقط تونستم همون لحظه‌ای که ترسیده بودم، اونم نه به خاطر ولاگ، صرفا به خاطر اینکه یک مدرکی وجود داشته باشه که چه اتفاقی داره میفته داشته باشم. و الان اومدم خونه توی اتاق گرم و نرم زیر پتو با چای به دست. ترجیح میدم چیل کنم و به اتفاقای دیشب فکر کنم. یه چیزی که خیلی بده و دوست ندارم هیچ کسی تجربهش بکنه، همون صحنه هایی که دیشب دیدمه. امیدوارم هیچ پزشکی توی هیچ نقطه ای از کشور، هیچ نقطه ای از جهان
ترس از اینو نداشته باشه که خب الان اگه منو پیدا کنن چی، الان همراه مریض میخواد با من چی کار کنه، چرا داره صدام میزنه، میخواد اصلا ازم توضیح بخواد یا نه میخواد تشکر کنه، نمیدونی اصلا باید چی کار بکنی. و این خیلی بخش ترسناک ماجراه که تو از مردم خودت فرار کنی و من بیشتر سر این تحت تاثیر قرار گرفتم. امیدوارم که دیگه این شکلی نباشه. میدونم آرزوی بزرگیه در است، ولی واقعا از ته قلبم میخوام که هیچ وقت این اتفاق دوباره نیفته، چه برای من چه برای پزشک دیگه ای که سال من هم این شکلی تموم شد. همون لحظه ای که فکر نمی کردم که یک اتفاق بدتر بیفته اون اتفاق افتاد. من تو حالت پنیک بودم، خیلی وقت بود من پنیک نکرده بودم، فکر می‌کنم حداقل 2-3 ماه بود که من اصلا این حالت پنیک رو نداشتم. نه 2 ماه، آره آخرین بار 2 ماه پیش بود. دیشب دوباره اون حمله بهم دست داد و کنترل خودم کاملا دست داده بودم، نفس‌های عمیق هیچ تأثیری روم نداشت، نمیتونستم فکر بکنم و همین. خلاصه که سال منم اینجوری تموم شد. امیدوارم سال شما خیلی خوبتر تموم بشه. البته الان که میبینید ممکنه سال تحویل شده باشه. سالتون خیلی خوبتر تموم بشه، خیلی اتفاقهای بهتری براتون بیفته. برای گفتن داشتم که الان هیچی تو ذهنم نیست و ترجیح میدم چای داغم بخورم و به اتفاقهای دیشب فکر کنم و اوورتینک کنم و خودخوری کنم و خیلی صحنه‌های بدی. ترجیح میدم از چایمو بخورم. ولش کن. تا ولاگ دیگر، بدرود.